امروز میخوام یه قطعه جالب تو برق صنعتی رو به شما معرفی بکنم. بهش میگن تایمر بادی یا پنوماتیک. خیلی با دیدن این قطعه تعجب میکنن و نمیتونن ماهیتش رو تشخیص بدن. دوستان این یه تایمر بادیه. تو گذشته ازش خیلی استفاده میشد، اما الان با وجود تایمرهای الکترونیکی کمتر استفاده میشه. اما شما حتما باید عملکردش رو یاد بگیرید، چون توی تابلوهایی که قبلا استفاده میشد و الان هم به وفور وجود داره از این تایمر استفاده شده. مشخصه اصلی این تایمرها اینه که هیچ گونه منبع تغذیه ندارن. اینجا رو ببینید، شما فقط 4 ترمینال روی این تایمر میبینید. 2 سمت چپی ها نورمالی کلوز هستن و 2 سمت راستی ها هم نورمالی اوپن هستن و این تایمر هیچ گونه منبع تغذیه‌ای نداره. ببینید، اما این تایمر بالاخره باید با یک وسیله فعال بشه و بهترین قطعه‌ای که در تمام تابلوهای برق صنعتی وجود داره کنتاکتور هستش. دوستان، کنتاکتور قطعه‌ایه که باعث فعال شدن این تایمرها میشه. من الان میخوام این تایمر رو با استفاده از این کنتاکتور فعال بکنم. خیلی ساده. ببینید، در قسمت پشت این تایمر یک قسمتی وجود داره که این قسمت میاد و فیکس میشه و متصل میشه به قسمت متحرک کنتاکتورتون. به این صورت، به صورت کشویی روی کنتاکتورتون فیکس میشه و ثابت میشه. این الان یک کنتاکتوریه که مجهز شده به تایمر بادی و با فعال شدن و مگنت شدن این کنتاکتور تایمر هم فعال میشه. حالا چرا اسمش گذاشتن بادی یا پنوماتیک؟ به خاطر اینکه داخل این تایمر یک مخزن هوا هستش و یک دیافراگم. وقتی که کنتاکتور مگنت میشه و این تایمر رو به سمت پایین میکشه، این دیافراگم باز میشه و این هوای داخل مخزن از این دیافراگم خارج میشه. حالا هوای داخل این مخزن با چه سرعتی از این دیافراگم عبور میکنه، این دیگه دست شماست. چطور؟ با تنظیم تایمری که شما روی این دستگاه تایمر دارید. الان از 1/10 ثانیه تا 30 ثانیه قابل تنظیم هستش. هر قدر که این زمان این تایمر رو افزایش بدید، اون دیافراگم بسته تر میشه و هوای داخل مخزن دیرتر خارج میشه و باعث میشه که این تایمر دیرتر عمل بکنه. من میخوام این کنتاکتور رو فعال بکنم. به قسمت بوبینش A1 و A2 این کنتاکتور میخوام یک جریان 220 ولت وصل بکنم و مگنتش کنم. شما ببینید که این تایمر فعال میشه. الان گذاشتمش حدودا روی 7 ثانیه. بعد از گذشت 7 ثانیه از مگنت شدن این کنتاکتور، این تایمر عمل میکنه. مشخصش هم اینه که یک صدای کلیک و یک صدای تق ازش شنیده میشه. ببینید، من الان این کنتاکتور رو فعال میکنم. الان عمل کرد. دوستان، اون صدای کلیک رو شنیدید؟ بعد از اینکه این تایمر عمل میکنه، تیغه های باز و بستش تغییر وضعیت میدن. تیغه NO یا نورمالی اوپن بسته میشه و تیغه NC یا نورمالی کلوز باز میشه و حالا شما میتونید از این تیغه ها تو مدارات فرمانتون استفاده بکنید. یه نکته مهم، هرگز زمانی که این کنتاکتور فعال است و مگنت هستش، این تایمر رو تنظیم دوباره نکنید و این پیچ تنظیمش رو جابجا نکنید. این کار باعث میشه به اون دیافراگم صدمه برسه. اگر خواستید تنظیمات انجام بدید، این کنتاکتور رو خاموش بکنید، بعد تنظیمات تایمر رو انجام بدید. من این تایمر رو خاموش کردم، قرارش دادم روی 2 ثانیه. بیاید یه بار دیگه چک بکنیم. الان من کنتاکتور رو به برق وصل میکنم. بعد از 2 ثانیه عمل کرد.
این یه تابلوی ستاره مثلثه که با استفاده از تایمر پنوماتیک راه اندازی شده. این تایمر گذاشتن روی کنتاکتور شبکه یا نت. بلافاصله بعد از اینکه اپراتور این تابلو رو فعال میکنه، کنتاکتور شبکه هم مگنت میشه و به تبع اون این تایمر هم فعال میشه و بعد از گذشت چند ثانیه تابلو از حالت ستاره به حالت مثلث جابجا میشه. آموزش های من همچنان ادامه داره. ممنون میشم اگر تا به حال عضو این کانال نشدید دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.